خب باش. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خداوند متعال. با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. ما جلسه قبل در جلسه قبلی ما جلسه اول بود درباره جواز لعن دشمنان اهل بیت علیهم السلام از کتب شیعه. یعنی برنامه ما برای شیعیان بود. 4 تا برنامه بود. 2 تا برنامه بیان انحرافات خلفا و عایشه از کتب اهل سنت و 2 تا برنامه هم بیان جواز لعن خلفا و عایشه از کتب شیعه برای شیعیان بود که الان این برنامه دومه. ما در جلسه قبل با تعریف سب و لعن شروع کردیم از کتب معتبر لغت. خب اینجوری تعریف کردیم، گفتیم سب به معنای شتمه، یعنی دشنام دادن و منابعش هم آوردیم. بعد در انتها گفتیم سب به معنی شتم، دشنام و فحش و ناسزاست و به تعبیر دیگر سخن رکیک درباره دیگری که در بردارنده اتهام و قذف خلاف شرع نباشد. درباره واژه لعن تعریفاتی ارائه دادیم. لعن طرد و دوری از خیر است. بعد راغب در مفردات تعریفشو گفتیم، یعنی لعن طرد و دوری ساختن با ناراحتی است و این از جانب خداوند متعال در آخرت عقوبت و کیفر است و در دنیا قطع پذیرش رحمت و توفیق او و لعن از سوی انسانها دعا و نفرین بر دیگری است. و تعریفات جرجانی و دیگران رو هم ارائه کردیم. بعد آمدیم درباره سب در قرآن کریم که خداوند متعال لعن و سب کرده در قرآن کریم به عنوان نمونه ارائه کردیم. آیاتی که شدید بوده، مثلا آیه 13 سوره قلم، اتلن بسم الله الرحمن الرحیم اتلن بعد از ذالک زنیم. خب ترجمه های مختلف هم ارائه کردیم. آقای انصاریان اینجوری ترجمه کرد: گذشته از اینها کینه‌توز و بی اصل و نسب است. آقای فولادوند گستاخ و گذشته از آن زنازاده است. آقای آیتی خشن مردی ناشناخته نسب ترجمه کرد. بعد مثلا یه آیه دیگه بسم الله الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لهب و تب، سوره مسد آیه شریفه 1 که به اسم سب کرد. ترجمه آقای انصاریان: نابود باد قدرت ابولهب و نابود باد خودش. آقای فولادوند اینجوری ترجمه کرد: بریده باد دو دست ابولهب و مرگ بر او باد. آقای آیتی اینجوری ترجمه کرد: دستهای ابولهب بریده باد و هلاک بر او. خب حالا چند تا آیه دیگه هم من اینجا اگه خدا بخواد ذکر میکنم. ببینین و اتبعوا فی هذه لعنة و یوم القیامت بئس الرفد المرفود. آیه سوره هود آیه 99 که لعنت درش آمده. سوره احزاب آیه 68 ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا که آیه قرآنه و کلمه لعنت درش آمده. من یک آیه دیگه هم میگم: و قالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون. بازم کلمه لعنت آمد که خداوند متعال لعنت کرد. لعنهم الله بکفرهم. سوره بقره آیه 88 بود. خب بزرگواران، حالا من میخوام برم روی زیارت شریف عاشورا و استدلالمو به صورت کلی بیان میکنم، بعد شرح میدم. در زیارت عاشورا کسانی با اسم لعن شدند. من میخونم متنشو: و لعن الله آل زیاد و آل مروان و لعن الله بنی امیة قاطبه و لعن الله ابن مرجانه و لعن الله عمر ابن سعد و لعن الله شمرا.
اگه صدای من ایراد داره خانم الکترون به من بگه. ببینین اینجا آل زیاد، آل مروان، بنی امیه همهشونو لعنت کرد. بعد ابن مرجانه لعنت الله، ابن مرجانه رو لعنت کرد، عمر ابن سعد رو لعنت کرد، شمر رو به اسم لعنت کرد. خب چند تا اسم خاص دیگه، ابن مرجانه و عمر ابن سعد و شمر لعنت شدن. حالا در جاهای دیگه زیارت و شورا ممکنه اسامی دیگه هم باشه. خب اینجا هم آمد اللهم لعن ابو سفیان و معاویه و یزید ابن معاویه علیهم منک اللعنة ابد الآبدین. اینجا هم به اسم لعنت شدن، یعنی ابو سفیان، معاویه، یزید ابن معاویه لعنت شدن. خب بازم ممکنه اسامی دیگه ای باشه. فعلا من نگاه کردم خوبم دقیقم نگاه نکردم، ولی همینا رو ببینین. اللهم خص انت اول ظالم باللعن منی و ابدا به اولا ثم الثانی و الثالث و الرابع. اللهم الان یزید خامسا و الان عبید الله ابن زیاد و ابن مرجانه و عمر ابن سعد و شمرا و آل ابی سفیان و آل زیاد و آل مروان الی یوم القیامه. یعنی یزید لعنت شد اسم خاص، عبید الله ابن زیاد اسم خاص لعنت شد، ابن مرجانه اسم خاص لعنت شد، عمر ابن سعد لعنت شد به اسم خاص، شمر لعنت شد. بعد آل ابو سفیان، آل زیاد، آل مروان لعنت شدن. سوال من چیه؟ اینهایی که لعن شدن آیا عمر ابوبکر بدتر از اینها هستن یا نیستن؟ اگه هستن پس ملعون ترن. خب چرا لعن نشدن در زیارت عاشورا؟ دلیل من ذکر تقیه است. پس بحثو انشالله که متوجه شدین. یعنی من میخوام اثبات کنم عمر و ابوبکر بدتر از این اشخاصی هستن که در زیارت عاشورا لعن شدن. نه تنها بدتر از اینا هستن، بدترین افراد خلقت هستن. یعنی عمر و ابوبکر دو تا شخص بدترین های خلقت هستن. وقتی که اثبات کردم خب به تبع اینا وقتی که اسمشون در زیارت عاشورا آمده، عمر ابوبکر هم باید می اومد، ولی اگه نیومد پس تقیه است. و چون ما الان اون تقیه‌ای که قبل بوده نیاز نیست، پس میتونیم لعنت کنیم. باز هم میگم من لعن یهویی بدون ذکر دلیل رو در جلوی عوام عمری نمیپسندم. نه اینکه حرام بدونم، نمیپسندم. چرا؟ چون تنش ایجاد میکنه دیگه. اونا به استدلال‌های ما گوش نمیکنن. ما قبل از اینکه لعن کنیم جلوی عوام عمری باید استدلال کنیم از کتب معتبر خودشون، انحرافات عمر، ابوبکر، عثمان، عایشه رو بهشون بگیم که قاتل حضرت زهرا سلام الله علیها، قاتل حضرت محسن علیه السلام و غاصب خلافت و انحرافات بی‌نهایت دیگه ای داشتن که هر چی بهشون بگی تهمت به نظر من محسوب نمیشه، چون اون کارو کردن. چه چیزی به عمر، ابوبکر، عثمان، عایشه بگی که اینا نکرده باشن؟ تقریبا همه کارا رو کردن. شاید هم دقیقاً. خب حالا من میرم که روی کتاب سلیم ابن قیس هلالی عامری کوفی، کتاب بسیار معتبر. میدم اینو به خانم مدیر که در گروه قرار بده. عکس جلد کتاب رو میدم به خانم مدیر. پیدا کنم وقتی دادم ایشون بذاره در گروه لطف کنه تا همه ببینن. خب سرعت تلگرام من یک خورده آمد پایین. من عکسو دادم به خانم مدیر، لطف کنن در گروه قرار بدن، ممنون میشم. من میخوام از این کتاب مطالبی ارائه کنم تا همه ببینن که چه کتابی هست و انشالله برای خودشون هم تهیه کنن. ببینین عکس در گروه قرار داده شد. کتاب سبزرنگی اسرار آل محمد علیهم السلام. زیرش نگاه کنین نوشته کتاب سلیم ابن قیس هلالی رحمت الله علیه. خب متوفای 76 هجری. ببینین نوشته اولین کتاب حدیثی و تاریخی از قرن اول اسلام. تحقیقی درباره کتاب و مؤلف
متن مقابله شده با 14 نسخه خطی، ترجمه مالکی اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی. ترجمه بسیار دقیق و خوبی هم است. تمام اختلافات نسخ رو هم در پاورقی آورده. حالا من 4 تا مطلب از 4 جای این کتاب نقل میکنم، صفحات رو هم ذکر میکنم. امیدوارم که مفید واقع بشه و خوب هم شما دقت کنین به مطلب. خیلی مطلب مهمیه. صفحه 254 این کتاب شریف ذکر عنوان مطلب است: اصحاب صحیفه در تابوت جهنم. موضوع خیلی مهمیه، انشالله که گوش بدین. ثابت میکنه بدترین بودن عمر و ابوبکر رو در خلقت، یعنی این 2 نفر بدترین های خلقت هستن. امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین فرمود: جز یک مطلب چیزی نمیگویم. ببینین حدیث طولانی، بخشی از این حدیث رو من دارم میخونم. امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین فرمود: جز یک مطلب چیزی نمیگویم، شما را به خداوند متعال یادآور میشوم ای 4 نفر که منظور حضرت من و ابوذر و زبیر و مقداد بود. یعنی سلمان داره میگه، فکر میکنم اگه اشتباه نکنم. من از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که میفرمود، اینجا امیرالمومنین علیه السلام میفرماید، صندوقی از آتش وجود دارد که در آن 12 نفر، 6 نفر از اولین و 6 نفر از آخرین. آن صندوق در چایی در قعر جهنم، در صندوق قفل شده دیگری بر در آن چاه صخره است که هرگاه خداوند متعال بخواهد جهنم را شعله‌ور نماید، آن صخره را از در آن چاه برمی‌دارد و جهنم از شعله و حرارت آن چاه شعله‌ور می‌شود. امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین فرمود: شما شاهد بودید که از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم درباره آنان و اولین سوال کردم. فرمود: اما اولین عبارتند از فرزند آدم علیه السلام که برادرش حابیل را کشت. منظور اینجا قابیله. و فرعونها و آن کسی که با ابراهیم درباره خداوند متعال به منازعه پرداخت و 2 نفر از بنی اسرائیل که کتابشان را تحریف کردند و سنتشان را تغییر دادند. یکی از آنان کسی بود که یهودیان را یهودی نمود و دیگری نصارا را نصرانی کرد و ابلیس ششمی آنان است. داره اصحاب تابوت رو نام میبره. و اما آخرین عبارتند از دجال و این 5 نفر اصحاب صحیفه و نوشته و جبت و طاغوتی که بر سر آن با هم عهد بستند و بر عداوت با تو ای برادرم هم پیمان شدند و بعد از من بر علیه تو متحد میشوند. این و این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنان را برای ما نام برد و برشمرد. سلمان میگوید ما گفتیم راست گفتی، ما شهادت میدهیم که این مطلب را از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدیم. خب اینجا اصحاب تابوت رو نام میبره. یعنی چی؟ یعنی 12 نفری که در یک صندوق قفل شده هستن که در یک صندوق دیگه ای از آتش قرار داره، در قعر چایی در جهنم هستش که هر وقت خداوند متعال میخواد جهنم رو شعله‌ور کنه، سنگ در اون چاه رو برمی‌داره. خب ببینین این بدترین جای جهنمه. این 12 نفر هم بدترین ها هستن. خب ولی عمر ابوبکر باز از همه اینا بدترن. خب من حالا میرم یک قسمت دیگه از کتاب سلیم رحمت الله علیه رو میخونم، صفحه 245. درباره چیه؟ پاورقیشو میخونم، شماره 3. پس صفحه 245 مورد 3 پاورقی رو میخونم که نوشته تفصیل داستان صحیفه ملعونه رو در بحار الانوار جلد 28 صفحه 96 تا 111 به نقل از حذیفه نقل کرده که خلاصه‌اش چنین است. خب الان اینجا اصحاب تابوت رو، اصحاب صحیفه ملعونه رو داره توضیح میده. صحیفه ملعونه یعنی یک نوشته‌ای که 5 نفر با هم امضا کردند. اولین کسانی که بر غصب خلافت همپیمان شدند ابوبکر و عمر بودند و اساس و پایه‌ای که طبق آن پیمان بستند و سایر پیمان‌هایشان هم بر آن پایه بود. چنین بود که اگر محمد بمیرد یا کشته شود، این امر خلافت را از اهل بیتش بگیریم به طوری که تا ما هستیم احدی از آنان به خلافت دست نیابد. عذرخواهی کنم از حضرت رسول که اسم کوچیکش آوردم. بعد از آن ابو عبیده جراح و معاذ بن جبل و در آخر سالم مولا ابی حذیفه هم به آنان پیوستند و 5 نفر شدند. اینان جمع شدند و داخل کعبه رفتند و در بین خود نوشته‌ای در این باره نوشتند که اگر محمد بمیرد یا کشته شود، این امر خلافت را از اهل بیتش
بگیریم به طوری که تا ما هستیم احدی از آنان به خلافت دست نیابد. و در تمام این قضایا عایشه و حفصه جاسوس پدرانشان در خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند. پس اینجا چی شد؟ اینجا اصحاب این صحیفه ملعونه رو داره نام میبره که چه کسانی هستن. صحیفه ملعونه 5 نفر امضا کردن اون روزی که امیرالمومنین علیه افضل الصلوات المرسلین در غدیر به خلافت بلافاصله منصوب شد. این 5 نفر این 5 نفر رفتن داخل کعبه یه نوشته ای رو نوشتن که آقا اگه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کشته شد یا مرد یا فوت کرد، ما نذاریم که خلافت به پسر عمش برسه. یه چنین مضمونی. خب این امر خلافت رو از اهل بیتش بگیریم و به طوری که تا ما هستیم احدی از آنان به خلافت دست نیابد. حالا مطلب دیگه که میخوام ذکر کنم صفحه 259 همین کتاب هست، یعنی کتاب سلیم که عکسش هم عکس جلدش رو دادم. ابلیس و بنیانگذار سقیفه در روز قیامت. عنوانش اینه: ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه از سلیم ابن قیس هلالی رحمت الله علیه نقل کرده که گفت از سلمان فارسی شنیدم که میگفت وقتی روز قیامت برپا شود ابلیس را در حالی که با افساری آتشین لجام شده میآورند و زفر را در حالی که با 2 افسار آتشین لجام شده میآورند. زفر منظور عمره. ابلیس نزد او میرود و فریاد میزند و میگوید مادر به عزایت بنشیند تو که هستی. من کسی هستم که اولین و آخرین را گمراه کردم در حالی که به 1 افسار لجام شدم و تو به 2 افسار لجام شده ای. او یعنی عمر میگوید من کسی هستم که امر کردم و اطاعت شدم و خداوند متعال امر کرد و عصیان شد. خب در صحنه قیامته. خب روز قیامت برپا شده، ابلیس شیطان 1 افسار آتشین داره، 1 نفر رو میبینه که 2 تا افسار آتشین داره، میره سمتش میگه تو کی هستی؟ اونم اینجوری توضیح میده، میگه که من کسی هستم که امر کردم. عمره دیگه، من کسی هستم که امر کردم اطاعت شدم ولی خداوند متعال امر کرد و عصیان شد. یعنی چی؟ یعنی در مقابل امر خداوند متعال منم امر دیگه ای کردم ولی مردم امر منو اطاعت کردن، امر خداوند متعال رو اطاعت نکردن. من بدعت گذاشتم، بدعت من پذیرفته شد ولی یه حرف خداوند متعال اطاعت نشد. خب اینجام که میبینین که ابلیسی که خودش میگه من اولین تا آخرین رو گمراه کردم 1 لجام آتش داره ولی عمر 2 تا لجام آتش داره در صحنه قیامت. این هم یکی از دلایل من برای اینکه بگم عمر بدترینه. صفحه 660 همین کتاب سلیم رو که جلدش رو دادم الان میخونم که اونم مربوط به بحث ما میشه. خب ببینید اینجا میگه مومن علیه السلام یه فرمایشی داره که میفرماید بر عهده آن 2 نفر است گناهان امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم. هر خونی که تا روز قیامت ریخته شود و هر مالی که به حرام خورده شود و هر زنی که به حرام تصرف شود و هر حکمی که در آن ظالمانه قضاوت شود و بر عهده آن 2 نفر است بدون آن که از گناه کسانی که آن را انجام داده‌اند چیزی کم شود. خب اینجا داره میگه چی؟ مثل گناه کل امت بر گردن عمر ابوبکر. یعنی به اندازه 1 حجامت خون ریخته بشه، مثلا 1 نفر دست یکی دیگه رو خراش بده، مالی به حرام خورده بشه، زنی به حرام تصرف بشه، هر حکمی که در آن ظالمانه حکم بشه، هر ظلمی، هر گناهی مثلش برای عمر ابوبکر هم هست. خب یعنی به اندازه کل گناهان امت برگردن عمر ابوبکر. خب اینجا چی میشه؟ اینجا میشه که خب عمر ابوبکر بدترین افراد خلقت میشن دیگه، نمیشن؟ وقتی گناه کل امت، هر چی قتل انجام شد، هر چی دزدی انجام شد، هر چی ظلم شد، هر چی قضاوت ناعادلانه شد، هر چی کشتار شد و دزدی شد و جنایت شد، همش به حساب عمر ابوبکر هم یکی میره، خب اینا بدترین افراد خلقت میشن. خب حالا دلایل این که در زیارت عاشورا اسم این 2 نفر ذکر نشد ولی مثلا یزید، معاویه، ابن مرجانه
شمر و دیگران به اسم لعن شدن، خب چیه؟ نشون میده که اگه لعنت نشدن، وقتی یزید لعنت شد، معاویه لعنت شد، عمر و ابوبکر که بدترن لعنت نشدن به اسم، خب چی میشه؟ پس اینجا تقیه است. دلیلای من برای تقیه، ببینین امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین 70 سال روی منابر نعوذ بالله المتعال لعنت شد. اینو دیگه من دلیل که نیاز نیست برای شما بیارم، اینو میدونین دیگه. متوکل عباسی که 17 بار قبر حضرت سیدالشهدا علیه السلام رو تخریب کرد، شخم زد، به آب انداخت و اگه میرفتن برای زیارت میگرفت، میکشت، دست قطع میکرد، پا قطع میکرد. اینو دیگه نیاز من برای شما مدرکی بیارم؟ خب در این زمان میشد اسم عمر ابوبکر رو به بدی یاد کرد؟ وقتی که منصور دوانیقی که یک در جهنم به نامش هست و بغداد رو بنا کرد، لای دیوارهای بغداد شیعه قرار نداد. خب به من بگین آیا اون شرایط میشد شیعه وقتی که شیعه لای جرز دیوار قرار میگیره، دوست امیرالمومنین علیه السلام، پیرو و امیرالمومنین علیه السلام لای جرز دیوار قرار میگیره، آیا میشه اسم عمر و ابوبکر رو به بدی یاد کرد، اونم به نام؟ خب وقتی 70 سال روی منابر امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین منبع لعنت میشه، نعوذ بالله المتعال، آیا میشه اسم عمر و ابوبکر رو به بدی یاد کرد؟ اونم به نام؟ وقتی که اهل بیت، طرفداران اهل بیت شیعیان کشته میشن، مطرود میشن، مطعون میشن، مقتول میشن، خونهشون خراب میشه، حجر ابن عدی یا حجر ابن عدا، حجر ابن عدی کشته میشه، فرزندش هم کشته میشه، آیا میشه اسم عمر و ابوبکر رو به بدی یاد کرد؟ در اون 25 سال اول که خود عمر و ابوبکر و عثمان حاکم بودن، میشد به اسم اینا رو لعنت کرد؟ میشد؟ امیرالمومنین علیه السلام در قنوتش دعای صنمی قریش رو میخونه: اللهم الان صنمی قریش و جبتیا و طاغوتیا و افکیا و ابنتیهما. و ابنتیهما یعنی دو تا دخترش، صنمی قریش یعنی عمر و ابوبکر، دو تا بت قریش رو لعنت میکنه، یعنی عمر و ابوبکر، و ابنتیهما یعنی دو تا دخترشون رو. خب اسم نمیاره، چرا؟ چون که عمر و ابوبکر و عثمان روی کارن، نیستن. وقتی که امیرالمومنین علیه السلام روی کار میاد، اونایی که تو جنگ همراهش هستن شیعه ان؟ شیعه به معنای امروزی ان؟ نه، به معنای امروزی نیستن. بیشتر شیعه زمان امیرالمومنین علیه السلام به چه معناست؟ به معنای کسایی هستش که عمر ابوبکر رو قبول دارن ولی معتقدند که عثمان امیرالمومنین علیه السلام برتر از عمره. عثمانه. اسخای میکنم، امیرالمومنین علیه السلام برتر از عثمانه. این دیگه در زمان امیرالمومنین علیه السلام بیشتر اونایی بودن که عمر و ابوبکر رو قبول داشتن ولی میگفتن امیرالمومنین علیه السلام از عثمان بهتره. خب در چنین زمانی میشه عمر و ابوبکر رو، یعنی کسایی که تو لشکر امیرالمومنین علیه السلام هستن، وقتی چنین دیدگاهی دارن به عمر و ابوبکر، فقط انقدر اعتقاد دارن که امیرالمومنین علیه السلام از عثمان بهتره، میشه به بدی یاد کرد عمر و ابوبکر رو؟ در زمانی که ایران ما تا قرن 9 عمری بود، شما میدونین آیا میشد عمر رو به بدی یاد کرد؟ ناصر خسرو در سفرنامه خودش ذکر میکنه، میگه من پیش کفاش بودم، تیغش خیلی تیز بود، تیغ کفاشا خیلی تیز بود. رفتش یک لحظه گفت من دارم، رفتش، بعد برگشت تیغش خونالود بود. گفتم چی شد؟ گفت کشتیمش. گفتم چی شد؟ گفت رافضی بود، کشتیمش. خب آیا در چنین شرایط میشه اسم عمر و ابوبکر به بدی آورد؟ با توجه به این مسائلی که ذکر کردم، نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده اینه که در زیارت عاشورا اسم عمر و ابوبکر رو نیاورد که بدتر از یزید و شمر و عمر سعد و ابن مرجانه و غیره هستش که اسمشون در زیارت عاشورا آمده و لعن شدن. دلیلش تقیه بوده، چون با توجه به اون 4 مطلبی که از کتاب سلیم رحمت الله علیه نقل کردم،
عمر و ابوبکر بدترین های خلقت هستند. حالا من چند تا حدیث میخونم برای شما، انشالله که حدیث ها فایده داشته باشه برای شما، از کتب معتبر شیعه، تا تنوعی هم بشه. من این احادیث شریفه رو پیدا کنم تا منابعشون برای شما بخونم. سرعت تلگرامم یه خورده پایین اومده، برای همین معذرت میخوام. ببخشید من یه خورده تعلل میکنم. این احادیث شریفه درباره تبرع یا براءت از دشمنان اهل بیت علیهم السلام و ما رو ترغیب میکنه که از اونها به بدی یاد کنیم و بغض درونی داشته باشیم، کینه داشته باشیم نسبت به دشمنان اهل بیت علیهم السلام. من حدیث اولی رو که میخونم، وجوب سب و لعن و براءت، حدیث از وسائل شیعه جلد 16 صفحه 267، باب وجوب براءت از اهل بدعت و ناسزاگویی به آنها و دور کردن مردم از آنها و ترک تکریمشان در صورت نبود ترس. از کافی شریف نقل میکنه. من دفعه قبلم اینو خوندم، حالا به خاطر اهمیتش دوباره میخونم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هرگاه پس از من شبهه افکنان و بدعتگزاران را دیدید، آشکارا از آنان بیزاری جویید و زیاد از آنان بدگویی کنید، به آنان بتازید و متهمشان کنید، یا انقدر بدی بگیم بهشون که بهت زده بشن تا از خراب کردن اسلام مایوس شوند و مردم از آنان حذر کنند و بدعت‌هایشان را یاد نگیرند. خداوند در ازای این کار به شما پاداش میدهد و مقامتان را در آخرت بالا میبرد. اصول کافی جلد 2 صفحه 375. اونم از کافی شریف جلد 1 صفحه 54. کسی که نزد بدعتگزار یاید و تعظیمش کند در خرابی اسلام کوشیده است. حالا ناصبی رو تعریف میکنم. ناصبی یعنی دشمن اهل بیت علیهم السلام، کسانی که نسب عداوت اهل بیت علیهم السلام کردند. ما در زیارت عاشورا چی میخونیم؟ بالبراءت من اعدائکم و ناصبین لکم الحرب و بالبراءت من اشیائهم و اتباعهم و الی آخر. خب ببینین، و ناصبین لکم الحرب یعنی چی؟ یعنی اونایی که نسب جنگ با شما کردن. ناصبی یعنی دشمن اهل بیت علیهم السلام. خب حالا ما ناصبی رو دقیق‌تر می‌کنیم در احادیث شریفه. امیر عوالم امیر المؤمنین علیه الصلوات المرسلین می‌فرمایند دوستدار ما هرگز نمی‌تواند به ما بغض داشته باشد و دشمن ما هم هرگز قادر بر دوستی ما نیست و هرگز دوستی ما و دوستی دشمن ما در یک قلب گرد نمی‌آید، زیرا خداوند متعال درون کسی دو قلب قرار نداده است که با این قلب گروهی را دوست بدارد و با دیگری دشمنانشان را دوست بدارد. تفسیر علی بن ابراهیم رحمت الله علیه ذیل آیه 4 از سوره احزاب. خب این حدیث شریف میفرماید، در این حدیث شریف امام علیه السلام میفرماید که حب ما و حب دشمن ما در یک قلب جا نمیگیره. آیه شریف چی؟ ما جعل الله لرجل قلبین فی جوفی. ترجمهش چیه؟ خداوند متعال در قلب یک مرد دو تا قلب در سینه یک مرد قرار نمیده. یعنی چی؟ یعنی منظور چیه؟ منظور اینه که یعنی حب امیرالمومنین علیه السلام و حب عمر در قلب یک نفر با هم جمع نمیشه. اگر تو عمر رو دوست داشتی، حب امیرالمومنین علیه السلام بیفاید است. برای
برای اهل سنت این مشکل اینه، اونا میگن ما امیرالمومنین علیه السلام رو به عنوان امام چهارممون، خلیفه چهارممون قبول، خلیفه چهارم. خب عمر هم قبول دارن. مشکل اینجایی که این حب عمر حب امیرالمومنین علیه السلام رو باطل میکنه. طبق این احادیث من میخونم دیگه. حالا بازم هست. ببینین تفسیر قومی جلد 2 صفحه 27 میفرمایه امیرالمومنین علیه افضل الصلوات المصلین میفرماید لا یجتمع حبنا و حب عدونا فی جوف انسان. دوست داشتن ما و دوست داشتن دشمن ما در قلب یک انسان با هم جمع نمی شود. قبول دارین؟ قاعده عقلیش هم همینه. وقتی شما ایکس رو دوست داری، خب ایگرگ بیاد بزنی گوشش، از ایگرگ میاد دیگه، نمیاد؟ خب الان ایگرگ اومد زیر گوش ایکس زد، شما میگی من ایکس رو دوست دارم، ایگرگ رو هم دوست دارم، میشه؟ خب شما میگی من حضرت زهرا سلام الله علیها رو دوست دارم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دوست دارم، امیرالمومنین علیه السلام رو دوست دارم. خب عمر مگه زیر گوش حضرت زهرا سلام الله علیها نزد؟ مگه لای در قرار نداد؟ مگه پهلوشو نشکوند؟ مگه نکشت؟ مگه فرزندش رو سق نکرد؟ مگه غصب نکرد جایگاه امیرالمومنین علیه السلام رو؟ مگه تهدید نکرد به تحریق بیت حضرت زهرا سلام الله علیها، یعنی تهدید به سوزاندنش؟ هیزم نمی‌زدن دوره خونش، 300 نفر حدوداً یا بیشتر کمتر آدم نیامدن آتیش بزنن؟ چند بار حمله نکردن؟ به کدوم خونه، با کدوم خونه این کار کردن؟ ورود بی اجازه کردن؟ خونه‌ای که جبرائیل علیه السلام برای ورود به اون خونه اجازه میگرفت، فرشته وحی برای اون ورود به اون خونه اجازه میگرفت. حضرت زهرا سلام الله علیها مادر 11 امام نیست؟ همسر دوم شخص خلقت امیرالمومنین علیه السلام المصلی نیست؟ دختر اول شخص خلقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بهش نمیفرمود ام ابیها، مادر پدرش؟ لغو که نمیگه، که میگه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرف لغو میزنه؟ قرآن کریم میفرماید ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی، یعنی کلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معادل وحیه. خب چنین زنی رو، یعنی ام ابیها حضرت زهرا سلام الله علیها رو اومد کشت، فدک رو مالش ملک شخصی حضرت زهرا سلام الله علیها بود، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم ارث پیامبر صلی الله، ارث هم نبود، ملک شخصیش بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم موقعی که زنده بودن، در حیات، در قید حیات تشریف داشتن، به ایشون دادن. آمد غصب کرد فدک رو، زیر گوش حضرت زهرا سلام الله علیها زد. عمر قباله فدک رو پاره کرد. خب دیگه چه کاری میتونست کنه؟ خب اگه این شخص رو ما لعنت کردنش بده، بدترین فردش خلقت لعنت کردنش بده، پس هیچ کس نباید لعنت کرد دیگه. هیچ کسی باید لعنت کرد؟ پس اون کسی که، اون امام علیه السلامی که تو زیارت عاشورا یزید و شمر و معاویه رو لعنت کرده، نعوذ بالله المتعال کار اشتباهی کرده؟ خداوند متعال در قرآن فرموده اولئک کل انعام بل هم اضل. کی رو داره لعنت میکنه؟ یا عمر رو داره لعنت میکنه یا غیر عمر رو. اگه غیر عمر رو لعنت میکنه، خب پس 100% باید عمر رو لعنت کرد. چرا؟ چون عمر بدترینه، بدترین فرد خلقتی که من اثبات کردم در ابتدا از کتاب سلیم. خب اگه ما بگیم عمر رو نباید لعنت کرد، پس خداوند متعال این لعنت هایی که در قرآن دیگران رو کرده همه نعوذ بالله المتعال اشتباهه، یا همه، میگم عجیب غریبه دیگه، یا عمر رو خداوند متعال لعنت کرده یا دیگران رو دیگه. خب اگه عمر مستقلا نیست، نعوذ بالله المتعال خداوند متعال که یا عمر رو لعنت کرده یا پایین‌تر از عمر رو دیگه، کمتر جانی‌تر از عمر رو. عمر از همه جانی‌تر بوده دیگه. نمیدونم، عجیبه اون کسایی که میگن که عمر رو نباید لعنت کرد، واقعا عجیبه. حالا من حدیث شریف دیگه ای رو میخونم. خب علامت بغض به امیرالمومنین علیه السلام. این حدیث شریف نشان دهنده این است که هر که ابوبکر یا عمر و یا عثمان را بر امیرالمومنین علیه السلام مقدم و برتر
بداند ناصبی و مبغض اهل بیت علیهم السلام است. ابن عباس ببینید الفضائل ابن شازان قومی صفحه 6. این حدیث تو اون کتابه. فضائل مال ابن شازان قومی که یکی از شاگردان اهل بیت علیهم السلام هستش اگه اشتباه نکنم صفحه 6. گفتم ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آیا کسی بغض او یعنی امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین را دارد؟ فرمودند ای ابن عباس بله قومی بغض او را خواهند داشت از امتم خوانده میشوند ولی خداوند متعال برای آنان نصیبی از اسلام قرار نداده. ای ابن عباس علامت بغضشون به امیرالمومنین علیه السلام برتری غیر او بر اوست. علامت بغض نسبت به امیرالمومنین علیه السلام چی فرمود؟ اینه که غیر امیرالمومنین علیه السلام بر امیرالمومنین علیه السلام برتری بدی. عمریا این کار، جماعت اهل سنت این کارو نمیکنن؟ مگه خلفاشون اول ابوبکر نیست، بعد عمر نیست، بعد عثمان نیست، بعد امیرالمومنین علیه السلام خلیفه چهارمه؟ خب برتری دادن دیگه، ندادن؟ شما ببین عقلاً یک نفری که بدترین فرد کلاس هست، خب شما میای اینه بهترین فرد جا بزنی؟ عمر و ابوبکر بدترین فرد کلاس خلقت هستن. جماعت اهل سنت اومدن گفتن اینا بهترینن. امیرالمومنین علیه السلام رو بهترین فرد خلقت، دوم شخص خلقته، جان، روح، برادر، وزیر، تکیهگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در دنیا و آخرت، جان، روح، نفس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلمه. دوم شخص خلقتی که در کعبه به دنیا آمد. این شخص رو گرفتن چهارمی قرار داد، پایین‌تر از پسترین های خلقت، یعنی عمر و ابوبکر. اگه پسترین خلقت نیستن چرا جاشون تو جهنم پسترین جاه؟ در قعر جهنم، داخل یک چاهی، داخل یک تابوتی. خداوند متعال هر وقت میخواد جهنم رو شعله ور کنه در تخت سنگ اون چاه رو بر میداره. خب حالا یک حدیث دیگه ای که نشون میده ناصبی دشمنان اهل بیت علیهم السلام همون جماعت اهل سنت هستن. شخصی در نامه خدمت امام هادی علیهم السلام سوال زیر را در مورد شناخت ناصبی مطرح میکند. آیا ناصبی جز این که جبت و طاغوت را بر امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین مقدم دانسته و امام میشمارد علامت دیگری دارد تا او را امتحان کنیم؟ امام علیه السلام در پاسخ نامه مرقوم فرمودند هر کس که بر این اعتقاد باشد پس او ناصبی است. از سرایر جلد 3 صفحه 583، الوافی جلد 2 صفحه 230، التحفة السنیه جلد صفحه 238، بهار الانوار شریف جلد 60 صفحه 135، وسائل جلد 29 صفحه 133، ذخیره العقبا جلد 2 صفحه 200، جواهر الکرام جلد 6 صفحه 64، الحدائق الناظره جلد 5 صفحه 186، مدارک العروه جلد 3 صفحه 154، مصباح الفقیه جلد 7 صفحه 288، مسند الشیعه جلد 1 صفحه 206، مکاتیب الائمه علیهم السلام جلد 6 صفحه 226. من از خانم مدیر میخوام که به آقای ایزدی بگه بیاد وصیت و دیگه آخرای بحثه، وقتی که بحثم تموم شد قطع کنه. من از همه کسایی که در وصیت شرکت کردن تشکر میکنم، از اونایی که بعداً این صدا رو گوش خواهند کرد تشکر میکنم. امیدوارم که به حرف من خوب گوش داده باشن. من در این وصیت سعی کردم بدترین بودن عمر و ابوبکر رو در خلقت اثبات کنم. اول از زیارت عاشورا فقره‌ای رو خوندم که عمر شمر و یزید و ابن مرجانه و عمر سعد دهن شده بودن. بعد آمدم گفتم که عمر سعد، شمر، یزید و دیگران به اسم لعن شدن توی زیارت عاشورا. بدتر از اینا پس به زرس قاطع باید لعن میشد. خب عمر ابوبکر بدتر از اینا هستن. چرا لعن نشدن؟ دلیل تقیه است. خب آمدم بدتر بودنش رو از کتاب سلیم ثابت کردم. کتاب سلیم ابن قیس هلالی عامری کوفی که عکسش هم دادم. ترجمه کتاب هستش که ترجمهش هم دقیقه. بعد در کتاب سلیم 4 مورد مطرح کردم. یکیش که اصحاب صحیفه در تابوت جهنم هستن، یعنی در قعر جهنم داخل یک چاهی.
داخل یک صندوقی که اون صندوق هم یک صندوق دیگه است، در صندوقی از آتش که قفلی از آتش داره. هر وقت خداوند متعال بخواد جهنم رو شعله ور کنه، سنگ چاه رو برمی‌داره. یعنی اون داخل اون تابوت عذاب از همه بیشتره که 12 نفر هستن. 5 نفر از این ها اصحاب صحیفه هستن. صحیفه اون صحیفه ای هستش که وقتی امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المرسلین در غدیر انتخاب شد به خلافت بلافاصل، 5 نفر یعنی ابوبکر و عمر و سالم مولا ابو حذیفه، معاذ بن جبل و ابو عبیده جراح با هم یک برگه ای رو نوشتن انداختن داخل کعبه که اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بمیرد یا کشته شود، نگذاریم که خلافت به پسر عمش برسه، از اهل بیتش بگیریم به چنین مضمونی. خب بعد اینها شدن از صحیفه، یعنی بدترین افراد که داخل اون تابوت هستن که در قعر جهنم داخل اون چاه هست. خب جز اون 12 نفر هستن. بعد یک مطلبی دیگه گفتم که شیطان وقتی که در صحنه قیامت میاد یک لجام از آتش داره و کس رو میبینه که 2 لجام از آتش داره و اون دو ازش میپرسه تو کی هستی؟ اون میگه که من عمر هستم و از اینجا میخواستم ثابت کنم که عمر بدترینه. و یک مطلبی دیگه که گناه کل امت بر عمر و ابوبکر هست، طبق حدیث شریف که یعنی اگه امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و یک نفر یکی رو بشه و یک نفر یکی رو بکشه یا مثلا دزدی کنه، جنایتی کنه، قضاوت ناعادلانه کنه، هر بدبختی سر یکی دیگه بیاد، گناهش عین همون گناه برای عمر و ابوبکر است. پس اینجا ثابت کنه که عمر و ابوبکر بدترین های خلقت هستند. پس اگه در زیارت عاشورا لعنت نشدن به خاطر تقیه است. که چرا تقیه؟ چون 70 سال امیرالمومنین علیه السلام روی منابر لعنت شد یا متوکل تخریب کرد قبر حضرت سیدالشهدا علیه السلام رو. در اون شرایط خفقان نمیشد عمر ابوبکر رو به اسم لعنت کرد. تشکر میکنم، خیلی ممنون لطف کردین از مدیران گروه که به من وقت دادن. بازم تشکر میکنم، امیدوارم که استفاده کرده باشید. با آرزوی ظهور موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف یا حیدر کرار مدد و بر دشمن اهل بیت علیهم السلام به عدد علم خداوند متعال لعنت. خب تشکر از شما برادر عزیز. خواهش میکنم. اگر سوالی، انتقادی، پیشنهادی دارن میتونن مطرح کنن، اگر نه گوشت رو قطع کن. خب موفق باشید. در پناه حق یا علی مدد.